بخشی اخلاقی که بهش میگم رایگان بخشی ارادی آدمی، فاصله هایی رو که رایگان بخشی های غیر ارادی هستی بین ما ایجاد کرده، این فاصله رو کم میکنه. ما داریم مکمل میشیم برای هستی، توجه میکنی؟ ما نمیدونیم چرا هستی این رایگان بخشی رو به صورتی میکنه که فاصله ایجاد میکنه، ولی اوناشو کار نداریم. ما با این اخلاقی رفتار کردنمون این فاصله ها رو چیکار میکنیم؟ کم میکنیم. توجه میکنی؟ هر چه من اخلاقی تر زندگی میکنم، این فاصله ها رو کمتر میکنم. اینم ویژگی دومی که در من پدید میاد. و ویژگی سومم که وقتی بفهمم رایگان بخشی، اپریشیشن و سپاسگزاری عمیقی که آدم از هستی پیدا میکنه، چون آدم میبینه چقدر چیز به من داده شده و رایگانم داده شده. من استحقاق نداشتم، اصلا بی خود و بی جهت نمیدونم چرا اینقدر منو دوستم داشتن که به من دادن. وقت شما میگید مگه منو دوستم داشتن؟ وقت عرفا از قدیم به ما میگفتن، میگفتن اگه بخواید ببینید چقدر دوستتون داشتن، هر شب 5 تا از نعمتهایی که بهتون داده شده رو بنویسید و تکرارم نکنید. شب بعد دیگه تکراری ننویسید. اگه تا آخر عمرتون هستین فرصت تمام کنید. توجه میکنید؟ شما هر شب 5 تا نعمتی که بهتون داده شده اینو بنویسید و فردا هم تکرار نکنید فهرست رو. فردا شب 5 تا دیگه بنویسید و پس فردا شب 5. اگه تا آخر عمرتون تونستید فهرست رو تمامش بکنید، تمام شدنی نیست. فقط بحث در اینجا اینه که من اینم بگم برای اینکه سخنم دیگه خیلی ختم به خیر نشه. اصلا من نگفتم خدا بخشیده ها. توجه میکنید؟ آخه من نمیتونم چیزی بگم به کام متدینان هرچی کاملا خوش بشینه. عرض کنم که ببینید دست داستان بر سر اینه. قرآن میگه که ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، درسته؟ اون دقیقا همینه که داشتم میگفتم توی قسمت اخیر. میگه اگه نعمتهای خدا رو به خودتون بخواید بشمارید، نمیتونید بشمارید، چون به تمام معنا بی نهایت. توجه میکنید؟ نعمت هم هست، نعمت یعنی رایگان، انعام یعنی چیز رایگان دادن. من اگه پول پنیر که میخرم بدم، نمیگم آقا من انعام دادم به شما، درسته؟ انعام وقتی میدم که با رستورانچی تسویه حساب کردم، حالا به گارسون میدم، اونوش بیان انعام. انعام این رایگان بخشی. ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، اگر نعمتهای خدا رو به خودتون بخواید بشمارید، نمیتونید بشمارید. خب اون به خدا نسبت میده. ببینید.